برادر در طول 35 سال میشه که من این کسب پیش میبرم. نسبت به شرایط تحولات زمان فرق میکنه، بعض وقت خوب میشه، بعض وقت خراب میشه و طول 20 سالی که گذشت در خرید فروش آنقدر تفاوت نامده، متا در نرخ‌های مواد ما تفاوت زیاد آمده. سابق یک لوراین ما میخریدیم 4200، حالا میخریمش 8300. همین مشکلات های مواد داریم که نمیاد دستگیری و از کارم برای ما میگرفتن. قیمت ها نسبت به سابق فعلا قیمت ها در مجموع بالا رفته، تقریبا 30 تا 40% قیمتی شده در همه چیز. در این چیز در بخاری نه که در مواد سوختش هم بلند شده. سابق سنگ سوخت که تا 7000 و 8000 بود، فعلا فکر کنم در 16000 و 17000 در تنش رسیده. چون سابق به دلار هم به دلار خریداری میشد، دلار کوین بالا شد، تقریبا $100 تفاوت قیمت آمده در سنگ سوخت. چون حالا صادرات هم میکنن و پاکستانی باعث بالا رفتن قیمت شده. پارسال همی زغال خوبش تونش به خود به حدود بخی قیمت بالاش علتش دیگه پاکستان میره، زغال پاکستان میره، قیمت شده مردم با زغال پاکستان میره. علتش از 10000 11000 بالا نبود، حالا فعلا 14000 14500 زغال خوبش کم است.